مثلا پارسالی معلم زبانشون یه ذره با اینه کل میکرد. خب اینا جلو در مدرسه با چاقو زد. آقا ما رو میگی با ترس و لرز حسینی نداشتیم. آره اختلاف سنی اون 2 سال بود با اون بچه. رفتم تو یه دانش آموز بلند شد گفت الان عشقم یه جلو چشمم توی دورایی گیر کردم. گفتم اگه الان جواب اینو بدم در نیاره فرو کنی شکر ما مثلا. اگه جواب ندم که کلاس رفته دیگه همین اول اینجوری. گفتم که آقا پسر یه دقیقه بیرون وایسا. تو چرا؟ گفتم حالا بیرون وایسا بعد با هم صحبت میکنیم. رفتم بیرون. آقا پسر چی شد مثلا؟ گفت نه همینجوری معلمای ما همه سنشون بالاست، تو رو دیدم حال کردم. گفتم آها پس بیادبی تو کار نبوده؟ گفت نه آقا بیادبی چی و اینا. نشون به اون نشون که از سال 89 تا الان که 1404 و تقریبا 15 سال از اون قضیه میگذره همون دانش آموز هنوز با من در ارتباطه. عزیزم چه باحال.